سلام بچه ها، خوش اومدید به چنل تاقلی. امروز اومدیم با بازی آمانگاس، ولی این بار تنها نیستیم. علی پاکوتا با ماه. علی پاکوتا بنده خدا جانبازه، هم پاهاش کوتاه هم لاله. براش دعا کنید تو کامنت ها زبونش برگرده سر جاش، بتونه حرف بزنه. چرا استارت نمیکنه؟ کیه این یارو سفیده رو بریم پیدا کنه استارت کنه. کو اصلا؟ کدومه؟ آیناش گل سر صورتی. استارت کرد. خب چی میشم؟ ای این پاستر نشدم انگینیه. همین اول شروع کنیم میریم تسک بزنیم. اولین تسک هم همین پایینه. ببن مپو. خب یه تسک اینجا داریم، برگا رو پاک کنیم، برگای عوضی. برید بیرون. یه تسکمون رو انجام دادیم. بعدی کجاه؟ بعدی مدبای. خب میایم اینجا. این چجوریه؟ من اینو بلد نیستم. استارت. خب آبی رو کشتن. کی کشتتش؟ کی کشتتش اینو؟ یکی داره میگه یکی این پاستره. کیو میگه؟ کو یارو؟ ادمین چیز هاستو میگه این پاستره. به کی رای بدیم؟ کی این پاستره؟ میگه اون این پاستره. رای میدیم آقا به هاست سرور. بندازنش بیرون. من میدونم این پاستره. خب رفت بیرون. این پاستر بود. این پاستر نبود. واسه چی یارو گفت این پاستره؟ بریم بقیه تسکامون انجام بدیم. یه تسک اینجا داشتیم انجام میدادیم. قتل رخ داد. بذار اینو تکمیل کنیم. خب بعد چی کار کنم؟ اینو نمیدونم. سلکت. فهمیدم. اونی که رنگش فرق میکنه باید سلکتش کنیم. 55. وای این کرمه منو کشت. وای این پاستر بود. بعد مردیم، به قتل رسیدیم. جنازه‌مون هم کف زمین افتاده. بذار تسکمون رو انجام بدیم. اشکال نداره. همین الان اونت در اومد. یکی دیگه هم کشتن. اینجا هم یه نفر این قرمزه رو کشتن. این صورتی عجب کثافتی. همینطور داره همه رو میکشه. اینجا نمیاد بالا. فلش کن. این تسک رو بعدا انجام میدیم. فعلا بریم این پایین هم یه دونه تسک داریم بعد انجامش بدیم. این تسک آسونه. این خیلی آسونه این تسک ها. از این بره. وای من چند احمقم. اینو میکشیم تمام. تسک بعدی کجاه؟ این که همونه. اینها تسک بعدی. این چیه؟ 1 8 3 5. باختی. این پاستر بود. چقدر سریع. باورم نمیشه. پشمام. اینو میزنی تو همین سرور به درد نخور میمونی. یارو کل دستکشیه چیز شده. ادمین هاستمون اینه. جایشکی نمیاد استارت کنه. باورم نمیشه. هیچکی یعنی ندید جنازه ها رو. کی کشت کی خوردن بردن کشتن. اشتباه گفتم ولی خب بچه ها این پاستر شدیم این بار. خوبه میریم الان همه رو میکشیم. صبر کن. الان این صورتی رو به قتل میرسونه. غیب میشیم. بودو فرار میکنیم میریم پایین. سریع از اونجا دور شیم. یهو نریم یه جا در بیام از این شبح بودنمون پیدا میکنن. بودو. اینجا هم آدمه که میرم این گوشه اینجا. من برگشتم. اومدم قتلای جدید انجام بدهم.
ها این یارو رو بکشن. وایسا برید من آبیار میخوام بکشم. برید از اینجا. اوه این همونی که من کشتم، جنازه‌شو پیدا کردم. بذار این پلیس ایمپاستره، من میدونم این ایمپاستره. من دیدم همه رو کشت. داره کیو میگه؟ بچه ها راستی این سبز گونی سیب زمینیه علی پاکوتا. این علی پاکوتاه. وایسا این سبزک، اینو ببندیم بیایم بیرون. خب چی شد؟ کیو رای دادن؟ آها اینو رای دادن انداختم بیرون کرم عوضی ها. ولی نمیدونم من این پاستم. بریم قتلای جدید انجام بدیم. بریم اینجا آدم زیاد میاد. اینجا همیشه تسک هست، آدم میاد میتونیم بکشیمشون. یک ثانیه دیگه وایستا اینجا. صورتی زشت. جعبه رو میکشیم. جعبه ها بدم میاد. نه این دید منو، بدبخت شدیم. الان لو میریم. نه من نیستم، این پلیسه این پاستره. وای گن زدن. لو رفتیم. او داره منو میگه بندازیم بیرون. این پلیس هست، من میدونم. من نیستم این پلیس هست. این نکاش من نبودم. عوضی ها رای بدیم به پلیسه. وای به من رای ندن. اوه داره میگه یکی رو کشته. آها پلیس رفت بیرون. من این پاسه بودم که چی شد؟ گوستا پالا. هنوز 3 تا این پاسه مونده. یعنی کی میتونه این پاستر باشه؟ این علی پاکوتا بچه‌م. این که این سبزی که داریم باش میریم گونی سیب زمینی، این علی پاکوتاه. بریم آدم بکشیم. آدمای جدید، جنازه. من ویلیام افتن هستم. این بالا آدم نیست. چه هیچ جا آدم نیست. اوه علی پاکوتا یکی رو کشت. منم اینو میکشم. بردیم. یس این پاستر برنده شد. اینه. یه دسته دیگه هم قراره بازی کنیم. خب سرورمون رو عوض کردیم. از اونجا لف خوردیم اومدیم توی سرور دیگه. 15 نفر استارت کردن. خب ببینیم این بار این پاستر میشیم یا نه. این پاستر بشن. خدایا این پاسترشن همه رو میکشن. با علی پاکوتا همه رو نابود میکنیم. راست بچه ها علی پاکوتا اون متین امزد چنلش رو سرچ کنید میاره تو یوتیوب. عکسش هم یه ترل فیسه. این بار این پاستر نشیم. پس میریم تسک انجام میدیم. بوی چقدر سرعت ها کنده. هاست پلشت. خب این چجوریه؟ اینا من بلد نیستم چجوری هاجی. چیکار باید کنید؟ دارن اسکنمون میکنن. خب این انجام شد. تسک بابا یه خورده سرعت رو زیاد میکردی. ای احمق، ای نادان. یه تسک این ور داریم. بریم اینو اول انجام بدیم تو سفینه. اوه یکی رو کشتن. اون آبیه رو کشتن. بنده خدا 2 نفر رو کشتن تازه. چی؟ علی پاکوتا داره کیو میگه؟ علی پاکوتا داره این قرمزه رو میگه. هاست سرور. برای چی؟ مگه دیده؟ نمیدونم ولی داره میگه این پاسه. احتمالا دیده دیگه. خب بهش رای میدیم. یارو گفته من ادمینم، منو نندازید بیرون. باورم نمیشه. گفته من ادمینم. سوء استفاده از مقامات کار بدیه واقعا. کاری که این حکومت انجام میده اگه گونی نیاد انشالله. رای بدین دیگه. اصلا خوب شد. 90 ثانیه بعد اینجا صبر کنین 2 نفر رای بدن. 2 تا آدم احمق. نه کن ادمین داره میگه نه من نیستم. نه
خب رأی بده، تو نیستی دیگه، همه رأی دادن داداش، متاسفم. باز میگه من ادمینم. به انم که ادمینی. این کیه؟ آتش فشانده داره میگه نو. او یکی دیگه هم میگه ادمین ایمپاستره. بابا رأی بدین دیگه. 60 ثانیه ما اینجا صبر کنیم. بالاخره همه رأی دادن. ایمپاستر نبود. علی پاکوتا واسه چی گفتین ایمپاستر؟ دیگه به علی پاکوتا اعتماد نمی‌کنیم. علی پاکوتا یک آدم دروغگوئه. شاید خودش اصلا ایمپاستر باشه. هیچ چیز معلوم نیست. فعلا میرین تسک انجام میدین. مهم نیت ازش. الان فایل بعد دانلود کنم 7 ساعت دیگه. دانلود شو بودو. اینم انجام دادیم. تسک بعدی کجاه؟ چون هیچ کی تسکاشو انجام نمیده. یه چوسه تسکا رفتن جلو. بعدی اتاق ادمینه. فعلا بریم اینجا، این پایین ما کار داریم. اینا تسک بعدیمون اینجا. چون اینجا آدم بود. علی پاکوتا آشغال منو کشت عوضی. میدونستن این پاستره. وای علی پاکوتا نمیتونم چیزی بگم. میتونم با روحا حرف بزنم. آفرین. این که صورتش شکسته داره میگه علی پاکوتا خودشه دارم میگم بندازینش بیرون عوضیو. منو کشت نامرد. ایمپاستر بود. گفتم این ایمپاستر الکی داره ادمینو چیز میکنه. مرد کی گرفت منو کشت. لاشی. رفت بیرون. آره برو گم شو. نارفیق نالوتی. یه تسکمون مونده. نه خیلی مونده. 3 تا مونده. اول بریم اینو انجام بدیم. داشتیم انجام میدادیم. علی پاکوتای عزیز ما رو به قتل رسون. ولی خدا رو شکر دیدن همه جلو، همه قشنگ کشت، همه فهمیدن این عجب آدم عوضیه. اینو داشتیم انجام میدادیم که علی پاکوتای عزیز بهمون یک تجاوز ریزی کرد و ما رو به قتل رسون بی مروت. اون ته اون یکی ناش. اینم انجام بدیم. این چند تسکش ولی آسونه. آمانگاس یه دونه تو اتاق ادمینه. اینم انجام بدیم. یه دونه میمونه. اینم انجام بدیم و بریم آخری هم. اونجا دانلود کنیم. اینجا باید آپلود کنیم. اینو آپلود کنیم. یه تسک اون جلوی سفینه هست، اونم باید انجام بدیم. اینم انجام شد. حالا بریم اون یکی. همین جلو تمام. اینم که آسونه از همیناست که داشتیم انجام میدادیم. علی پاکوتای عوضی ما رو کشت. اینا اومده اینجا کثافت. برو گم شو سبز لجن. این کیه؟ پرتقاله این. این دوتا یکی از اینا ایمپاستره. اون صورتیه، اون بالا ایمپاستره. این ایمپاستره. این عوضی این ایمپاستر است. به نظر میاد میخواد ونت کنه. چی شده؟ کجا؟ یه جا رو خراب کردن ایمپاسترها. یکی رو کشتن. یه سفید رو کشتن. کی کشتتش؟ این کسی چیزی نمیگه کی کشته؟ کی کشتتش؟ این صورتیه نیست. داره میگه کیه؟ داره پرتقاله میگه. پرتقاله که اونجا بود. چه خبره اینجا؟ وایسا اینه. این صورتی ها پرتقاله با اون یکی رنگ پیش هم بودن. بعد چجوری دارن میگن با هم چیزن؟ این پاسترن. اون نارنجی این پاستره. پرتقال عوضی. میگه پرتقاله کشتتش. اگه پرتقال نباشه این صورتی هست 100%. پرتقاله رفت بیرون. این پاستر نبود. کیه این پاستر؟ من روی این صورتی شک دارم.
بذار بریم رو صورتی دنبالش کنیم کلا. نه من رو این صورتی شک دارم، رو این 2 نفر یکیشون ایمپاستره. ببینیم چیکار میکنن. جفتشون وایسادن. اینا فکر کنم با هم فرندن، با هم میرن همه جا رو. لباساشون هم اینه، فقط رنگاشون فرق داره. جفتشون یه کلاه دارن. یکی از این دوتا هم میگه ایمپاستره. کسی رو میکشه اینجا. یه ایمپاستر مونده، ارزه ندارم پیداش کنم واقعا که. یکیش که اون علی پاکوتا بود، گرفت ما رو کش. کثافت عوضی، نامرد. دارن تسکا رو انجام میدن، داره میره بالا. انجام بدیم پرشه ببریم. این 4 نفر چرا دارن با هم راه میدن؟ این دوتا اومدن پایین. این داره تسک انجام میده. این طرف چه خبره؟ این یارو هم تنهاه. آتش فشان. ببینیم کسی رو میکشه این آتش فشانه. یکی از این 4 نفر این پوستری دیگه، همشون پیش همن. آفرین، همکاریشون رو با هم دارن پیش روی میکنن. این پاستر یکی رو کش، در جا پیداش کنن بندازنش بیرون. این آتش فشانی عوضی این پاستر بود. آشغال غیب شده عوضی. اون دوتا که اونجا فکر کنم میخواد اینو بکشه. آره کشتتش. رفت تو ونت کرد. کجا داره میره؟ یه جا رو خراب کرد. دارن میرن اونجا. این آتش فشانی عوضی به اون توصیه تجاوز کرد. تسکا کامپن شده که. چی شد؟ باختیم. وای چرا باختیم بابا؟ من همه تسکا رو کامل کرده بودیم که. ولش کن آقا، بس دیگه. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشین و تا ویدیوهای بعدی خدافظ.